دقیقا آقا ترکمو عزیزم های داداش علیزا قربونت برم داداش، پرچمت ملکره بالاست داداش. اللهم صل على محمد و آل محمد. میان ببینین آقا، بیا ببینین ایام محرم، ایام ماه رمضان چقدر خیر و برکته. بچه شیعه است، عاشقه. به خدا بچه هایی که اینجا به دنیا اومدن مثل شیر میگرن برای آقا امام حسین. بعد یه آشولاش الدنگ هیچی ندار که معلوم نیست سر کدوم سفره بزرگ شده و میاد اینجا چهار تا فوش به خدا و پیغمبر و دین و مذهب میزنه، مثل طناز و مثل طاهرخانی و ایکس و ایگرگ، خب که اقامت بگیره. بعد از اون درد بیشتر چهار تا ساده نمیدونم شیری مغز میشینن با اینا بحث میکنن، میشینن برای اینا وقت میذارن. بابا اون عقص داره میکنه، نفهمیدین اینو؟ اون کاسبیش از این افحاشی. یکی مثل طاهرخانی، یکی مثل طناز، یکی مثل افشون، اینا کاسبن. اونا براش هیچی مهم نیست، نه خدا نه پیغمبر. اون میگه فقط من پول در بیارم از هر راهی که شده، با فحاشی، با قرآن سوزی، با بیادبی، با وطن فروشی. آقا در پناه خدا باشی، اینا اینجوری هن. بعد یه سری از طلبه های ما، معمم های ما، اونایی که یه ذره الفای دین و بلدن، میرن برای اینا وقت میذارن. اونا هم جریتر میشن، هی میان فوش میدن، هی میان بیادبی میکنن. اونو میخواد، اون میخواد تو بیا اونجا دفاع بکنی از دینت که اون فوش بده. آقا خب من چرا برم در خونه کسی که به من فوش بده؟ چرا؟ چرا این کارو میکنی؟ یا امیرالمومنین، یا امیرالمومنین، قربونت برم علی جان، قربون آقا امیرالمومنین برم، قربون اسم قشنگت برم، هو علی مدد. آقا چرا این فرصت رو میدین؟ چرا میرین تو لایواشون؟ چرا دم به دهنشون میزن؟ اون قصد میاد این کارو میکنه. اینو باید با سکوتت خفش بکنی، نری تو لایفش. بچه های فتا چرا اینا رو نمیپرونن؟ چرا اینا رو نمیپرونن؟ ماشاءالله یکی از قوی ترین سایبریای دنیا داریم. اون بود و نبودش اصلا فرقی نداره، ولی وقتی بهش ارزش قائل میشین، میرین تو لایواشون، میرین پای صحبتاشون، اجازه میدین که مخ چهار تا جوان ما رو هم خراب بکنه. آقا پیجاشون رو بپرونین، آقا تحریمشون بکنین. علیزان قربونت برم داداشی، در پناه خدا باشی. یا علی مدد، یا علی مدد. حامیلا داشم، ما اومدیم اینا رو گفتیم، هر روز اولی که ما اومدیم پیج سید آیپوش رو انداختیم اینا رو گفتیم. گفتیم بابا دنبال این اوباشت لاتای در دست تعمیر بدون ویزای چیز نرین، ترکیه نرین، براشون بها قرار ندین. آقا ما که شب روز داریم میبینیم شما رو، شب روز داریم میبینیم شما رو، دارین اشغالتون رو میکنین تو ایران. آقا عرق خوریتون، خانم بازیتون، گردشاتون، چالوس رفتناتون، شما رفتناتون، مشهد رفتناتون، دبی رفتناتون، ترکیه، تایلند رفتناتون، همه رو دیدیم. آقا چی کم داریم میفتین دنبال چهار تا آشغال مثل طاهرخانی و طناز و بهادر وحشی و وحید خزائینه؟ چی کم داریم؟ ما روزای اول اومدیم اینو گفتیم، بعد یه آشغالی مثل هانی برای اینا میگم، بعد اینا داداشیای منن.
که ما باش درگیر شدیم، که هر روز میومدن به ما تهدیدمون میکردن. داداش تو که ما شما رو قبول داریم داداش کنم، داداش شمایی ما اومدیم این آشغالا رو رو کردیم. سید آبی پوش پیج اولی که زد اومد دست این آشغالا رو رو کرد، که هانی اومد از اینا دفاع کرد، به اینا میگفت داداشی داداشی. کلیپاش هست، ویدیوهاش هست. بعد از یه مدت تازه فهمیدن آقا رفتن تو کارش، این همه جوانای ما رو بدبخ کردن، این همه جوانای ما رو بدبخ کردن، عراب در کردن. خب تازه یادشون افتاد برن باشون برخورد بکنن، یه کاری بکنن، مثلا این داود خزینه مثلا بیرونش بکنن، یا مثلا پیج این ندا یاسی رو بزنن. ولی زورشون به من بدبخ میرسید، هر روز پیجای منو میوردن پایین. بابا میمت چی گفتن؟ اومدیم گفتیم آقا این آتشخالا رو دنبالشون نرین. یکی مثل بهادر وحشی روز وفات فاطمه زهرا یه زنه رو ارده بود، خب روش توت فرنگی رو عرق سگی روش میریخت لیس میزد، مردم یه چند تا بهش فوش دادن، ما هم بهش درگیر شدیم، بهش حرف زدیم. بعد میگو آقا شما چرا به ناموس هم میگیم؟ بعد روز بعدش میگو آقا چرا بیاین انرژی مثبت بدین، مرگ بر آمریکا، مرگ بر فلان نکنین، انرژی مثبت بدین، این همه زلزله میاد نمیدونه فلان میاد سببش اینه. لاشی تو روز وفات امام فاطمه زهرا روحی فدا سلام الله علیه، تو میای یه زنه رو میاری اونجا اون کارا رو باش میکنی، بعد میای اینجوری میگی. اینا چرا نمیرین پیجه اینا رو ببندین که مجموعه ما رو گمراه نکنن؟ عیزای دل من این داره از صورت دوش ما حرف حساب ما اینه، الان نتیجهش همینه دیگه. جوان ما بلند میشه به خاطر یه لقمه نون بلند میشه میاد اینجا شروالش در میاره میگه من گیم، مون زیر بغل میکنه تو باستنش که نشون بده آقا مفعوله. فدا داشتم آقا ترکمو میاد دینشون میفروشه میگه آقا من مسیحیم، فوش به پیغمبرش میگه آقا اصلا تو قرآن خوندی؟ به خدا نخونده. میگه اصلا دین خودتو میدونی؟ نمیدونه. میگه وقتی تو نه قرآن تو خوندی نه دین تو خوندی چجوری میای آقا مسیحی میشی؟ میاد میگه مسیح خداست، خدا خون خود را ریخت تا گناهان ما بخشیده بشه. میگم اون خدایی که خونش ریخته بشه بیاد الان به من جواب بدین دیگه، اون چه خداییه که خونش ریخته میشه؟ خب حالا فرض بر مثال آقا اون خدایی که خونش ریخته شد به خاطر چی؟ میگن به خاطر اینکه گناهان ما بخشیده بشه ما بریم بریم بهشت. گفتم خب اینجا چی کار دارین؟ خب خون مسیح 2000 خورده سال ریخته شد، خب الان چی کار دارین اینجا؟ خب میبردتون این خدا میبردتون با خودش تو بهشت دیگه، چرا نگرتون داشت رو زمین که گناه بکنین، مرتب اشاعه فساد بکنین، زنا بکنین، بعد میگین آه خدا ما رو بخشیده؟ یه مشت احمقن اینا، عبرت نمیگیرن. برن آقا بلنشین بریم ببینین بزرگای مسیحا دارن مسلمون میشن. بعد یه علنگی از دو قوزآباد ایران بلند میشه میاد اینجا میگه من مسیحیم، مسیحی شدم. آقا بریم ببینین تاریخ، ببین چه کسای بزرگایی مسیحی بودن، به دین دیگه بودن، اومدن سر تعظیم آوردن پایین مسلمون شدن. محمد علی کلی، اینا که عشق لاتی دارند و اینا، به این محمد علی کلی
شما فهم و شعورتون و پولتون از محمد علی کلی بیشتره که هر یک کلمه حرفش اندازه یک کتاب ارزش داره. خدا رحمتش کنه. از تایسون بالاتره؟ از مایکل جکسون بالاتره؟ مایکل جکسون رو کشتن چون روز آخرین جشنی که قرار بود آقا بیاد وداع بکنه اونجا اعلام بکنه آقا من مسلمون شدم. از داداش مایکل جکسون بالاترین شما فهم و شعورتون میان اینجا دینتون رو میفروشین؟ یکی مثل تناز، مثل افشین، مثل نمیدونم طاهرخانی، مثل ایکس ایگرگ لاشیا، شما فهم و شعورتون و دینتون و کتاب خوندنتون از اینا بیشتره؟ اونا که مسیحی بودن مسلمون شدن و توی دوزاری هنو قرآن خودتو نخوندی، هنو میری درچی نمیدونی چیچی خود طهارت بکنی، میای مسیحی میشی بعد آقا شدی مبارکت. دیگه چرا فحش به پیغمبر میدی، به دین میدی، به مذهب میدی، به ائمه میدی، به مملکتت میدی؟ عزیز دل من آقا میسن، آقا همه دینا قابل احترامه، همه دینا اومدن یک چیز به ما یاد بدن، اونم توحید. اسلام اصلا بهش میگه اسلام یعنی چی نمیدونه. گفتم آقا من همه دینا اومدن یک چیز رو بگن، اسلام. اسلام یعنی تسلیم. تسلیم برای کی؟ برای خدای یگانه. اومدن توحید رو به ما بگن، بعدش اومدن انسانیت رو به ما یاد بدن. از 124 هزار پیغمبری که اومدن همشون اومدن این رو به ما بگن توحید. اسلام یعنی تسلیم کنین خودتون رو به خداوند یگانه. هر کدوم به اندازه عقل و فهم و شعور زمان خودش اومد برای مردمش گفت. همشون اومدن یگانه پرستی. همشون اومدن گفتن انسان باشین، احترام به انسانیت بذارین، با اخلاق باشین، دزدی نکنین. آقا جان تو که تابع مسیحیت شدی، مسیحیت دین اخلاقه، دین مهربانیه. چجور به خودت اجازه میدی میاد توهین میکنی، فحاشی میکنی، حتی آقا تو قبول نداری، چرا میاد توهین میکنی؟ مگه مسیح اینو بهت یاد داده؟ بعد میان میگن آقا همه کشتارا رو، گردنبوریا رو، سرباریا رو مسلمونا انجام میده. بابا برید تاریخ رو بخونید. 700 سال آقا جنگ صلیبی کی را انداخت؟ کی این همه آدم کشت؟ مسلمونا کشتن این همه آدم؟ جنگ جهانی اول مسلمونا را انداختن، میلیون ها میلیون آدم رفتن. جنگ جهانی دوم و مسلمونا را انداختن، این همه آدم کشته شد. بمبای اتم رو که انداختن مسلمان ها انداختن. هیتلر مسلمان بود؟ اگه مسلمانی هم که داره مسلمان میکشه، دست پرورده همین هاست، دست پرورده همین هاست. یا آقا ایران پر امامزاده است، بعد یه طرف احمقی که پشت سرش مثلا داره باش حرف میزنه نمیتونه جوابش بده. آره ایران پر امامزاده است. میدونین چرا؟ نمیدونین شما چرا؟ خیلی ها نمیدونین. آقایی که تو پالن شدی، پناهنده شدی، اومدی تو اروپا، پناهندگی بهش میگن رفیوجی، فراری، رفیوجی. تمام امامزاده های ما
و امامای ما همهشون فراری بودن، پناهنده بودن، ریفیوجی بودن، همه دنبال تحت مرگ بودن. تو که بلند میشی میای اینجا میگی من امنیت جانی ندارم، ها؟ میای میگی من امنیت جانی ندارم، پناهنده به من بدین، پناهندی به من بدین، من تو مملکتم امنیت جانی ندارم. میای تو اروپا اقامت میگیری، اینو عنوان میکنی. اون موقع هم عباسی ها و اموی ها دنبال ائمه ما بودن، همه فراری بودن از دستشون، اکثرشون کوچ میکردن میومدن تو مناطق ما، میومدن تو ایران از دست عباسی ها و اموی ها. اولین پناهنده های دنیا، اولین رفیوجی های دنیا ائمه اطهار ما بودن و سلاله شون لاشیا. بعد میاد میگه ایران پر امامزاده. آره پر امامزاده، چون اولین پناهنده های دنیا بودن. ایرانی ها دمشون گرم، ایرانی ها دمشون گرم، بهشون پناهندگی دادن، بهشون جا دادن، بهشون امنیت دادن، احترام بهشون دادن. بعد خودت بلند میشی میای اینجا به دروغ اعلام پناهندگی میکنی، به خالت، به عمت که تو دادسراست میگی یه برگه برات بنویسه، ها بیا اینجا مثلا میگه آقا من تحت تعقیبم، من شلاق در کونم، من کونیم. میاد میگه من کونیم. لاشی میاد میگه من کونیم. اونجا سنگسار میکنن، پارک دانشجو رو یادش میره پر گیه، پر کونیه. اگه اینجوری بود خب پارک دانشجو رو با سنگ با خاک یکسان میکردن دیگه. آقا غیر از اینه؟ میاد اینجا میاد میگه آقا من کونیم، کونی ها رو تو ایران اعدام میکنن. اگه اینجوری بود که پارک دانشجو رو با خاک یکسان میکردن. دروغ تا کی؟ با مخ مردم رو چرا میشورین؟ مخ جوانه ما رو چرا میفروشین؟ میشورین؟ اولین مرجعی که فتوای تغییر جنسیت داد امام بود. چرا اینو نمیگین؟ طناز خانومی که رفته الان اون سر دنیا تو کانادا تغییر جنسیت داده، به فتوای کی داده؟ ها؟ به فتوای کی داده؟ الان خودشون بلند میشن میرن تو ایران تغییر جنسیت میدن. رحمت به شیر مادرت. هانیرم باید همون موقع چون مفعوله. چرا میایین دروغ به جمعونای مردم میگین؟ چرا میخواییم ما خوشش شستشو بدیم؟ اونا که لاشی هن که هیچی. علمای ما اونایی که میرن مثل آقای ایکس ایگرگ، چرا میرین اجازه میدین میرین تو لایوشون که به دین ما، به مذهب ما فوش بدن؟ اونا کاسبیشون اینه. آقا عظیمی گل داشت منی قربون. آقا عظیمی خودش مثلا الان از هنرمنده و ایرانی های اصیله که تو لندنه، بیاد بالا من بیارمش بالا ازش بپرسی. آقا اینجا تجاوز نمیشه آقا عظیمی؟ فحشا نیست، زورگیری نیست، مواد مخدر نیست، اجحاف نیست، همه چی هست اینجا. خیلی شدیدتر اصلا با خودشون بهت میگن یا آقا میخوای بدوستی برو با قانون بدوست، راه روشش هم بهت میگن. به غیر از قانون هم دیگه باندهای دیگه هیچی دیگه، که تمام باندهایی که تو ایران هستن به تار گرد پاشون هم نمیرسه. بعد شما میان اینجا، میان تو لایو ها، میان اینا یه جوری جلوه میکنن که آره فقط تو ایران هست. بابا بذاریم ملت به بدبختی خودشون برسن. درود به شرفت.
اینطوری هست. بله، اولی فتح را امام داد. به قرآن بلند باشه، اشکال نهره داشتن، اشکال نهره. از اینجا بلند میشن آقا صبح تا شب اینجا هزار تا نمیدونم. ببخشی کونو بارو نمیده. خب بلند میشه پولاشو میفرسته اونجا، میره اشغالش تو ایران میکنه. اینجا مثل سگ کار میکنه. همین کارو بهش بگی آقا 15 ساعتشو تو ایران بکن، نمیکنه. بهش میگی جارون خیابون بزن، آقا برو تو شهرداری کار بکن، کار نمیکنه. عیبش میاد، آرش میاد، ولی میاد اینجا ظرف میشوره. تو داری از پشت خنجر میزنی. بله دقیقا، ما هم همینو داریم میگیم. همه جا دنیا این مسئله هست. آقا فرتاش، موضوع این بود که یه سری ها مثلا دین میان اینجا سری دینشونو میفروشن، آداب و سننشون و مذهبشون رو میفروشن، الفای دین خودشون رو بلد نیستن، میان علکی میگن ما مسیحیم، بعد میان القا میکنن به جوانای ما. بعد یه دونه مثلا دو سه تا هم که ادعاشون تو دین میشه، یه جوری شیرین مغز جواب اینا رو میدن، به جایی که اینا رو جذب کنن تازه دافعه هم میکنن، کاری میکنن باقی هم برن به دین اینا بپیوندن. اللهم صل على محمد وعلى آله.